سلام، لحظتون شاد باشه. من غزاله هستم. به کانال یوتیوب مارما موومنت خوش اومدید. در این سری ویدیوهای آموزشی قرار هست با هم آسانه‌های یوگا رو از پایه قدم به قدم یاد بگیریم و از مسیر زیبای یوگا لذت ببریم. امروز قرار هست با هم وضعیت اوتاناسانا رو یاد بگیریم که از آسانه‌های خم به جلو در حالت ایستاده هست. این آسانا کشش بسیار خوبی در عضلات پشت کمر، پشت پاها، همسترینگ و پشت زانوها ایجاد میکنه و باعث بالا رفتن انعطاف ستون فقرات میشه. این آسانا برای اکثر افراد مناسب است. با این حال اگر در ناحیه لگن، ستون فقرات، گردن، آسیب، جراحت یا ناراحتی وجود دارای فشار خون نامنظم هستید و یا مشکلات چشمی نظیر گلوکوم دارید، حتما قبل از انجام تمرینات با پزشک مشورت داشته باشید و تمرینات رو آگاهانه و با صدای بدن جلو ببرید. همچنین خانم‌های باردار به خصوص در ماه‌های آخر خیلی خوب هستش که تمرینات رو زیر نظر مربی متخصص بارداری انجام بدن. برای انجام تمرینات امروز میتونیم در کنارمون آجر یوگا، کمربند یوگا، صندلی داشته باشیم یا اینکه تمرینات رو در کنار دیوار انجام بدیم که اگر نیازمون بود بتونیم وضعیت رو برای خودمون به کمک این ساپورت‌ها اصلاح کنیم. بریم که با هم تمرینات امروز رو شروع کنیم. این وضعیت در زبان سانسکریت بهش اوتاناسانا گفته میشه. به معنی خم به جلو در حالت ایستاده یا Standing Forward Bend Pose. این وضعیت از آسانه‌های ایستاده محسوب میشه. پس ما برای ورود به این آسانا از وضعیت ایستاده تاداسانا تمرینمون رو شروع میکنیم. من قبلا آموزش تاداسانا رو به طور کامل در کانال قرار دادم. اگر با این آسانا آشنایی ندارید حتما برگردید و با ویدیو مربوط به این آسانا تمرین داشته باشید که آگاهی حرکت توی بدنتون بنشینه. پس میام روی متمون میایستیم تو وضعیت تاداسانا. فاصله پاهامو میتونه به اندازه عرض لگن باشه یا نه پاهامو به همدیگه چسبیده باشه، شست پاها رو به همدیگه تکیه بدیم. با توجه به اینکه ببینیم تو کدوم وضعیت تعادل بهتری داریم فاصله پاهامون رو تنظیم بکنیم. انگشتان پا به سمت جلو هست. انگشتان پا رو از هم باز میکنم، به سمت جلو میکشم. لبه خارجی پاهامو رو زمین فیکس میکنم. گودی کف پا رو به سمت بالا میبرم. پاهامو اکتیو میکنم. ساق پامو فعال میکنم. کاسته زانومو بالا میکشم. چرخش خارجی میرم توی ران پا. داخل پا رو به سمت هم میبرم. عضلات بازن رو فعال میکنم. دنبالوچه جمع، ناف داخل. پشتمو صاف و کشیده میکنم. شانه ها عقب، رها پایین. گردن در راستای ستون فقرات. از تاج سر خودمو میکشم به سمت بالا. دستامم رها کنار بدنم هستش. میتونم چرخش خارجی بیارم توی دستام که دستامو اکتیو کنم. وزنم بین دوتا پا تقسیم شده. کامل تو زمین ریشه کردم. بدنم توی خط صاف و کشیده هستش. از این وضعیت تاداسانا قرار هستش با ستون فقرات صاف و کشیده به سمت جلو خم بشیم. برای خم به جلو ما میتونیم دستامون رو بالا بکشیم و خم بشیم. ولی خب ممکن هستش در ابتدا این تمرین برای ما سخت باشه و فشار زیادی به ستون فقرات وارد بکنه. پس چه کار میکنیم؟ دستامون رو میاریم پایین کنار لگن. با دستا استخوان لگن رو نگه میداریم. با پاها تو زمین ریشه کردیم. دم میگیریم، خودمون رو طویل میکنیم، میکشیم به سمت بالا. بازدم با ستون فقرات صاف و کشیده از ناحیه هیپ به سمت جلو خم میشیم.
توجه داشته باشیم که برای خم به جلوها هیچ وقت از ناحیه سر و گردن شروع نکنیم. این فشار زیادی به ستون فقرات وارد میکنه. پس همیشه خم به جلو از پایین ترین مهره شروع میشه. دم، پشتم رو صاف میکنم، بازدم، آهسته از ناحیه هیپ خم میشم، مهره به مهره. سعی کنیم پشتمون رو تو این وضعیت گرد نکنیم. پشتمون صاف باشه، گوشه شانه دور، گردن رها. بازدم، اگر شد خم به جلومون رو عمیق تر میکنیم. توجه کنیم که وقتی که به سمت جلو خم میشیم باسنمون عقب کشیده نشه. باسن درست در راستای قوزک پا باشه. چون وقتی که لگن به سمت عقب بره بیش از حد به زانوهامون فشار میاد. زانوهامون از حالت عادی بیشتر باز میشه، حالت هایپر اکستندد در زانو پیش میاد و به مرور زمان ممکنه به زانومون آسیب بزنه. پس دستا کنار بدن، دم، پشتم صاف، بازدم، آروم آروم به سمت جلو خم میشم. تا هر جا که راحت بودیم میریم. اگر راحت بودیم میتونستیم دستامون رو رها میکنیم و به سمت زمین میکشیم. حالا در اینجا ممکن استش برای اینکه دستامون به زمین برسه پشتمون رو گرد کنیم که خب این کار اشتباهی هستش و به ستون فقرات ما خیلی فشار وارد میکنه. برای اینکه پشتمون رو گرد نکنیم میتونیم چند تا کار انجام بدیم و وضعیت رو بر خودمون اصلاح کنیم. یکی این که از یک ارتفاعی مثل صندلی استفاده کنیم. اگر صندلی برای ما ارتفاع بلندی بود میتونیم از آجر کمک بگیریم. من از یک آجر یوگا استفاده میکنم. جلوم قرار میدم که وقتی خم شدم دستام رو روی آجر بذارم. میتونیم از ارتفاع بلند آجر شروع بکنیم که اگر راحت بودیم کم کم ارتفاع آجر رو کم بکنیم و در نهایت اگر شد بدونی که پشتمون گرد بشه دستامون رو روی زمین بذاریم. پس یک راه برای اصلاح وضعیت استفاده از آجر هستش که دستامون رو روی آجر تکیه بدیم. با همین وضعیت دم میگیریم، پشتمون رو صاف میکنیم، بازدم خم به جلومون رو عمیق تر میکنیم. شکممون رو به سمت ران پا میکشیم، دم، بازدم. اگر راحت بودیم دستامون زمین باشه میتونیم دستامون رو کنار لبه پامون قرار بدیم. دوست داشتیم میتونیم با دستامون پشت پاهامون رو بگیریم، شکممون رو به ران پا نزدیک کنیم، سینمون رو به ساق پا. تونستیم نگاهمون به سمت پاها باشه. سختمون بود نگاهمون به سمت زمین باشه که بتونیم پشتمون رو صافتر نگه داریم. میتونیم به کمک انگشتان اشاره شست پاها رو بگیریم و قلاب کنیم یا اینکه کف دستامون رو زیر کف پا قرار بدیم. پاداهاستاسانا بهش گفته میشه. نگاه کنیم که چه وضعیتی برای ما راحت تر هستش و ما تو اون وضعیت میتونیم راحت نفس بکشیم. ما میتونیم تو وضعیت اوتاناسانا دستامون رو پشت ببریم، انگشتامون تو هم قلاب کنیم، شانه ها رو بکشیم عقب، سینه باز، با بازدم خم به جلومون رو عمیق‌تر کنیم و دستامون رو از تنمون دورتر کنیم و بکشیم به سمت جلو. دم، بازدم. همینطور ما میتونیم با دستامون آرنج دست مخالف رو بگیریم و تو وضعیت اوتاناسانا نفس بکشیم. پس اگر سختم بود دستامو زمین بذارم حتما دستامو روی یک ارتفاعی مثل آجر قرار میدم که فشار زیادی به ستون فقراتم وارد نشه. توجه کنیم که تو گردن فرو نریم، گوش از شانه دور باشه و شانه ها رها. برای برگشت به سمت بالا میتونیم از پاهامون کمک بگیریم. میتونیم دستامون رو روی ساق پا قرار بدیم، آروم آروم تنمون رو بالا بکشیم. عضلات کارمون رو فعال میکنیم که به ستون فقراتمون فشار وارد نشه. آروم آروم برمیگردیم دستا کنار لگن و خیلی راحت تو وضعیت تاداسانا می ایستیم. توجه بکنیم وقتی برمیگردیم بالا پشتمون گرد نباشه. پشتمون گرد باشه باز هم به کمر فشار وارد میشه. پس برای برگشت پشتمون حتما صاف و کشیده باشه. خب
پس یک راه استفاده از ابزار مثل آجر بودش. همینطور ما برای اینکه پشتمون گرد نشه میتونیم تو این وضعیت زانوهامون رو خم بکنیم. چه کار میکنیم؟ دوباره دم میگیریم، پشتمون رو صاف میکنیم، با بازدم از ناحیه هیپ مهره به مهره با پشت صاف و کشیده به سمت جلو خم میشیم. حالا دیدیم به ما فشار میاد، میتونیم زانوهامون رو خم بکنیم، شکم به سمت ران پا کشیده بشه. شکممون رو به ران پا متصل کنیم. حالا دستامون رو میتونیم روی آجر یا روی زمین قرار بدیم که وضعیت برای ما راحت تر باشه. به مرور زمان که انعطافمون بالا میره میتونیم کم کم زانوهامون رو صاف کنیم. پس تا زمانی که احساس میکنیم پشتمون گرد میشه میتونیم شکممون رو به رون پامون بچسبونیم تو حالتی که زانوها خم هستش. به این شکل پشتمون صاف میمونه. با دم و بازدم اگر شد زانومو رو صاف بکنم تا جایی که راحت بودم. کشش پشت پامو حس کنم، توش نفس بکشم، اجازه بدم با دم و بازدمم پام آروم آروم صاف بشه. همینطور ما میتونیم از یک کمربند یوگا کمک بگیریم. کمربند یوگامون رو زیر انگشتان پا قسمت گوشتی پامون قرار میدیم و دو سرش رو میگیریم. حالا با توجه به انعطافی که داریم تنظیمش میکنیم. بلندیش رو دم میگیریم، پشتمون صاف و کشیده به سمت جلو خم میشیم. این کار کمکمون میکنه که پشتمون رو گرد نکنیم. گوشه‌شانه دور باشه، پشتمون کامل صاف و کشیده باشه. به مرور زمان که انعطافمون بالا میره میتونیم بندمون رو کوتاه‌تر کنیم و پایین‌تر بیایم. برای برگشت خیلی آهسته برمیگردیم، مهره به مهره تو وضعیت تاداسانا می ایستیم. خیلی از افراد زمانی که میخوان از وضعیت تاداسانا به سمت جلو خم بشن احساس عدم تعادل یا فشار زیاد تو ستون فقرات میکنن. برای این کار ما میتونیم از دیوار کمک بگیریم. میتونیم رو به دیوار بایستیم. تاداسانا به فاصله که دستامون رو بتونیم روش قرار بدیم. میتونیم دوتا دستامون رو بذاریم یا یک دست رو به لگن تکیه بدیم و دست دیگه به عنوان کمکی استفاده کنیم. پس تاداسانا دستامون رو روی دیوار قرار میدیم. دم میگیریم، پشتمون رو صاف میکنیم. بازدم آروم آروم به کمک دستامون به سمت جلو خم میشیم. تو این وضعیت لگن نباید کشیده بشه عقب. پس اگر فاصلم کمه فاصلم با دیوار رو تنظیم میکنم. دستام رو دیوار دم میگیرم، پشتم رو صاف میکنم. بازدم اگر شد پایین تر میرم. به این شکل با توجه به انعطافی که داریم آروم آروم به کمک دیوار به سمت پایین میریم. حالا میتونیم از ساپورتمون آجر یوگا یا صندلی کمک بگیریم و دستامون رو روی آجر قرار بدیم و تو همین وضعیت نفس بکشیم. برای برگشت هم همینطور میتونیم دستامون رو روی دیوار قرار بدیم و آروم آروم قدم به قدم بیایم بالا. دستامون رو روی لگن بذاریم و تو وضعیت تاداسانا بایستیم. همینطور ما میتونیم با دستان کشیده به سمت بالا این تمرین رو انجام بدیم. دم بگیریم، دستا بالا کشیده، بازدم از لگن خم بشیم. دستامون رو دیواره، به کمک دیوار آروم آروم پایین بریم. پشتمون صاف باشه. دستمون روی زمین یا روی ساپورتمون قرار میدیم. با توجه به انعطافی که داریم انتخاب میکنیم که دستامون کجا باشه. پشتمون صاف هستش، آروم آروم پایین میریم. برای برگشتم و میتونیم دستامون رو ساپورت باشه از دیوار کمک بگیریم. آروم آروم بیایم بالا، بایستیم. من یک بار دیگه تمرینمون رو بدون کمک دیوار و ساپورت تکرار میکنم. این بار میخوام با دستانی صاف کشیده به سمت بالا تمرینم رو انجام بدم. میستم، دستام میکشم به سمت بالا، ستون فقرات صاف و کشیده خودم رو تبدیل میکنم. بازدم از ناحیه هیپ آروم آروم به سمت جلو خم میشم.
پشتم صاف باشه، باسنم عقب کشیده نشه. آروم آروم پایین میرم، باسنم رو میکشم به سمت سقف، کشش پشت پامو احساس میکنم. دستامو میتونم روی زمین بذارم، دوست داشتم دستامو کنار پا قرار بدم یا پشت ساق پاهامو بگیرم، مچ پاهامو بگیرم، یا دوست داشتم انگشتامو حلقه کنم دور شست پاهام، یا اینکه کف دستامو زیر کف پا قرار بدم. سپس آروم آروم با پشت صاف و کشیده تنمو بکشم به سمت بالا، بایستم تو وضعیت تاداسانا. عالی. این آسانا به مرور زمان انعطاف ستون فقرات رو بالا میبره و با توجه به که توی این وضعیت جهت سر به سمت زمین هستش، تاثیر نیروی جاذبه باعث تنظیم غدد تیروئید، پاراتیروئید، تالاموس و هیپوتالاموس میشه و ما احساس شادابی و سرزندگی میکنیم. فقط باید توجه داشته باشیم که تمرینات رو آگاهانه و با صدای بدن انجام بدیم. هر جا نیاز دونستیم تمرینمون رو اصلاح کنیم و به کمک ابزار انجام بدیم که به ستون فقرات فشار زیادی وارد نشه. اگر این آسانا رو آگاهانه انجام بدیم، به مرور زمان ما احساس رهایی و آرامش میکنیم و خیلی از مشکلات کمری برای ما حل میشه. امیدوارم آموزش امروز براتون مفید بوده باشه. خیلی خوشحال میشم که این کانال رو سابسکرایب داشته باشید و اگر سوال و نظر پیشنهادی بود برام حتما به صورت کامنت زیر ویدیو قرار بدید. عشق و سپاس. نمسته.